در مورد گشت ارشاد و سناریوی حجاب که دوباره در سال 1402 بحثش داغ شد، ویدیویی 4 روز پیش خدمت شما ارائه دادم. اگر دوست داشته باشید میتونید اون ویدیو رو ببینید و یک واقعیتی رو در مورد بازی امروز جمهوری اسلامی متوجه بشین و تحلیل بهتری از شرایط داشته باشین. یه نکته کوچیکی میخواستم اشاره کنم. شما فکر کنید در یک شرایطی هستید که یک پولی رو به یک شخصی قرض دادید و موعدش فرا رسیده و میخواین پولتون رو بگیرید. این بهترین حالتی که برای شما پولتون رو نقد کنید که در یک شرایط نرمال باشه و مطالبه شما فقط مطالبه‌ای باشه که بر اساس حقتون باشه. ولی طرف ثالث با ایجاد بحران و ایجاد به قول معروف دعوا راه انداختن تلاش میکنه از دین خودش فرار کنه. این اتفاق در جمهوری اسلامی هم رخ داده. جمهوری اسلامی ماهیتش در ایجاد بحران هستش و با ایجاد بحران زنده میمونه، چون جمهوری اسلامی تشکیل شده یک سری از مدیرهای لومپن و بیسواد اما اراذل و اوباش که توسط گلوبالیست ها هم مجهز شده به تجهیزات سرکوب. برای همین برای بقای خودش نیاز به بحران داره. در شرایط نرمال، در شرایطی که همه چیز آرام هست، جمهوری اسلامی دوام پیدا نخواهد کرد. برای همین همیشه سعی میکنه یک بحران جدید رو ایجاد کنه تا زمانی که صدای قشر کارگر، قشر بازنشسته بلند میشه و مطالبات خودشون رو از نظام میخوان، جمهوری اسلامی تلاش میکنه با سناریوی احمقانه‌ای مثل گشت ارشاد و دور کردن اذهان عمومی بحران ایجاد کنه. یعنی اینا یک گروهی هستن که به دو بخش تقسیم میشن، بخشی که میره جلوی هیئت لخت میشه و بخشی که میاد فریاد میزنه هیهات من الذله و برین این جماعت رو بگیرین. و در این هیروویر هم مقداری از مردم، تعدادی از مردم هم جوگیر میشن یا به سمت مخالفین یا به سمت موافقین نظام جذب میشن و این ایجاد یک بحران میشه. و دیدیم که مثلا بحرانی مثل مهسا امینی چگونه توانست دولت رئیسی رو و نظام جمهوری اسلامی رو یک سال به هر صورت نجات بده و فقط تورم و گرانی رو نصیب مردم کرد. به هر صورت در لایه‌های بالایی نظام اینها درگیری میان خودشون هست و کفتارهای نظام به جان همدیگه میافتن که بتوانن سهم بیشتری رو در آینده پسا خامنه‌ای داشته باشن. ولی این وسط نیاز بحران هست. یعنی شما با ایجاد بحران میتونید تغییر و تحولاتی رو در کشور رقم بزنید و اون رو به خاطر اسمش رو بذارید مبارزه با ناامنی، مبارزه با شرارت، مبارزه با دشمن خارجی. جمهوری اسلامی طی چند سال گذشته از تمام عرصه‌های منطقه‌ای و سیاسی حذف شده و ارازش جمهوری اسلامی هجوم آوردن به داخل ایران. تا چند سال پیش، تا زمانی که سلیمانی زنده بود، دستاوردهامون بودش که اقتدار در سوریه و لبنان و عراق و یمن و بعد از مرگ سلیمانی و بعد از کشتن سلیمانی عملاً ارازش هیچ جایی نداشتن و تمام اقتدارها نقش بر آب شد و امروز اقتدار این ارزشی ها شده گرفتن چند تا جوان و فیلم برداری از اونها و نمایش دادن در صدا و سیما و این رو اسمشو میذارن اقتدار. این حقارتی هستش که ارزشی ها به دست آوردن و دیگر جایگاهی در منطقه ندارن و یواش یواش حذف خواهند شد. ولی ایجاد بحران کمک میکنه که زندگی اینها بیشتر دوام پیدا کنه. اکثریت مردم نباید به این موضوع توجه کنن. شاید حجاب در داخل ایران کم و بیش از بین رفته باشه، ولی ایجاد تنش کردن و بهانه دادن دست این ارزشی ها باید ازش جلوگیری بشه و تلاش کنیم شرایط رو آروم نگه داریم. اینا در شرایط آروم از بین خواهند رفت. این سناریوی حجاب بازی خودشون هست. کسایی که میرن دم هیئت‌ها لخت میشن بازیگران خودشون هست. حجاب در داخل ایران تمام شده است. این جمهوری اسلامی این رو میداند و همونطور که از فایل های صوتی که افشا شده اینها نیازمند بحران هستند برای تغییر و تحول. و دیدیم سر مهسا امینی بازی ها به گونه‌ای جلو رفتش که علاوه بر تورم اینترنت رو فیلتر کردن، هم کماکان هم مردم با مشکلات فیلترینگ دست و پنجه نرم میکنن. این روزها هم با بحران‌های اقتصادی و مالی مواجه هستند. در عرصه سیاسی ارزاندام نمیتوانند بکنن و این بحران ایجاد کردن برای اینکه ماندگاری بیشتر هستش. برای همین نباید توجه کرد
اینها دیر یا زود تغییر و تحول در داخل خودشون رخ خواهد داد، چون سیستم فشل هست. ولی ایجاد بحران و درگیر شدن رو برای اینها برای خودشون یک نعمت میدونن. برای همین می‌بینیم که دوباره ارزشی های خودشون رو به خط کردن و به ناموس مردم گیر میدن و باعث مزاحمت میشن. و البته اینها همش برای قشر متوسطه. قشر فقیر که اصلا به این موضوعات توجه نداره، که یک لقمه نونش رو جور کردن اجاره خونه‌ش. بالای شهر هم اینا جرئت ندارن به حال فعالیت کنن. در بالای شهر هم اکثر آقازاده‌های خودشون هستن و شما کافیه به هر شهر و به حال استانی که هستیم، مرکز استان بریم و ببینید در جاهایی که به هر صورت بهشون میگن لاکچری، ببینید چه وضعیتی هست. اونجا نه مأمور میاد نه گشت ارشاد میاد، چون همشون از خودشون هستن. برای همین این قشر متوسط برای اینکه بخوان سرش رو گرم کنن نیازمند جنجال هستن و اینو باید دقت داشته باشین. حجاب در داخل ایران تموم شد. این تاوان آزادی زنان ایرانی هستش که در هیچ برهه زمانی ما شاهدش نبودیم. پهلوی ها آمدن این رو رایگان دادن، مردم ایران متوجه نشدن. ولی در 1401 مردم برای اولین بار جنگیدن، برای آزادی پوشش خودشون جنگیدن و این جنگ باعث شدش که این ترس و واهمه‌ای که در ذهن اکثر ایرانی‌ها هست ریخته بشه و حجاب برای همیشه مرده. یعنی حتی در ذهن خود مدیران جمهوری اسلامی هم حجاب دیگه جایگاهی نداره. به عنوان یک ابزار استفاده میکنن که بعد از مرگ خامنه‌ای کی بتواند این قانون رو ایجاد کنه که دست برتر رو داشته باشه و بتونه محبوبیت خودش رو بیشتر کنه. برای همین وارد این حاشیه‌ها نشین. اینقدر این بر صورت این استوری ها و این توییت ها و این فیلم هایی که خود نظام آمدانه پخش میکنه که جو رو متشنج کنه رو انقدر اشاره ندین. اینها همش بازی خودشه و خودشونه، در اتاق فکر خودشون بیرون میاد و با ایجاد چند تا ویدیو و فرستادن در شبکه‌های تلگرامی و اینستاگرامی و به واسطه ارتش سایبری که دارن تلاش میکنن ذهنیت جامعه رو منحرف کنن. واقعیت اینه که دیگر حجاب در داخل ایران ارزشی نداره. خیلی از مردم ایران به طور سنتی حجابشون رو دارن و همین الان هم حجاب آزاد چه خیلی اصلا حجاب بر نمیدارن و این یک مورد حاشیه‌ای هستش که در حال حاضر، چون واقعیتش در 1401 رقم خورد و جمهوری اسلامی بر صورت از این موضوع گذشت، طبق الگوریتم خودشون هستش. یعنی الان هم شما دارین میبینید چنین اتفاقایی رخ میده برای سرگرم کردن حامیان خودشون هستش، چون این حامیانی هستن که توقع دارن و دیدیم که جلوی قوه قضاییه، جلوی مجلس تجمع میکنن و تقاضای برخورد دارن. اینها یک نمایش هستش، وارد این نمایش نباشید، از دور بشینید، برای این به اینها بخندید و تلاش کردن برای ملتهب کردن جو جامعه باعث میشه فقط خودمون ضرر و زیان داشته باشیم. اینها نیازمند و تشنه یک مهسا امینی هستن که بتوانن دوباره در عرصه میدانی خودشون رو نشان بدن. شما با کسی که چاقوکش هست، با کسی که به هر صورت از شما زورش بیشتره، نباید درگیر بشی. اینها باید در خارج از میدان، در فضای آروم اینها رو بهشون ضربه بزنید. برای همین وارد حاشیه جمهوری اسلامی نشین. همونطور که 1401 دوستانی که بنده رو همراهی میکنن خدمتتون عرض کردم، اینو بازی خود نظام هستش و در سطح بالایی هم درگیری بین خود مدیران هستش برای گروکشی و یارکشی خیابانی هستش و از سال 88 این موضوعات تکرار شده. استعداد دارم وارد این حاشیه‌ها نشین و از اشاعه دادن فیلم هایی که توسط اتاقهای خود نظام بیرون داده میشه خودداری کنید و سعی کنید بگذارید در حاشیه باشید و این کفدارها به جان همدیگه خواهند افتاد و خودشون رو نابود خواهند کرد.